یکم январи соли 2026 менависем. یکم январ چه حادثه کیهانی رخ میده؟ این هیچ رو نمیدید. نوروز یکم جبهه دینی ندارد. من همین استاد اسکرایی چه دینی داره؟ کی میگه؟ مردم. مردم خدا برداره مردم. برای همین به وطن شدگی مردم. مقابلیتشون با همین اواستا است. چرا مقابلت کنن؟ همین مردم همین سرزمین پیش از اسلام کی بودن؟ من بسیار شبکه‌های اجتماعی رو پیگیری میکنم. شما پیگیری میکنید؟ خیلی میکنیم. امروز به این جامعه یک جای نباشد، در جامعه که هر روز دیگر میشد باید از همه اخبار و خبرها باید برخوردار باشیم. درست است. همین شب و روز یعنی که در فرارسی سال نو گریگوریانی و همچنین در فرارسی نوروز بحث سالشماری در شبکه‌های اجتماعی گرم میشود. یعنی یک دایره خاص. خب اونهایی که ضد جشنگیری سال نو گریگوریانی هستند از دیدگاه یعنی که دینی، اینچنین نوروز رو هم یعنی قبول ندارند. خب اصلا باید ابراز نمود که تمام جشن و عیدهایی که امروز در تاجیکستان است یا که در دیگر کشورهای مختلف دنیا در سطح بین المللی ارزیابی میگردند، تقریبا که یگان ذره ریشه دینی ندارند. اگر به نوروز ما اگر نظر افکنیم، نوروز اصلا روزی را استقبال میگیرن که در طبیعت یک حادثه نادر وابسته به حرکت زمین و حرکت آفتاب از روی مدار اکلیپتیکا، روی حرکت آفتاب است. به 4 نقطه ها این آفتاب وادار میگردد و 2 نقطه که تیر ماهی و بهاری را ما میگیم اعتدال تیر ماهی بهاری، یعنی که ماه سپتامبر 23 و 21 مارس، این 2 روزی است که شب و روز به هم برابر میشوند در کره زمین. و 2 نقطه دیگری هست که در اون آفتاب تابستان ماه ایول در انقلاب تابستانه جایگیر میگردد و دیگری است 22 دکبر، این رو انقلاب زمستانه آفتابی میگن که در این 2 حالت روزهای درازترین در ماه ایول است، شب کوتاه‌ترین، و در ماه دکبر روز کوتاه‌ترین است. تقریبا در ماه و در وابسته به عرض محل ما تا 7-7.5 ساعت روز رو میبینیم. تقریبا 15-16 ساعتش تاریکی می شود و دیگر کشورها با مثل مسکو و لنینگراد باشیم اگر در اونجا با 5-6 ساعت روز است و 18-19 ساعتش تاریکی است. این شب یلدا است، یعنی یک شب درازترین سال است. اینو همه به حرکت ظاهری و حرکت علمی اساس می‌یابند، یعنی که همه در انشه حرکت هستند. و ببینین نوروز رو اگر از نقطه نظر علمی اساس نکنیم، در روز اعتدال بهاری باید به عمل بیاید 20-21 مارس، لیکن در همون دوره عصر میانگی در عصر 11 نوروز با تقریبا 16 روز بعد می آمد و در همون دوره همون شاه بزرگوار با عمر خیام سپارش میدهند شاه که در رصدخانه بنیاد کنین در اصفهان و نوروز رو ببینین که با کدام حالت روز خودش به همون روز اعتدال بهاری بگردونین. و عمر خیام با شاگرداشون در همون اصفهان و در شهرهای بزرگ تهران که رصدخانه ها داشتن در همون عصر میانه مشاهده ها را جاری میکنن، تقویم میسازن و تقویم به نام همون شاه الهامی هم نام دارد، الهانیش میگن، جلالی هم میگن این تقویم رو. و نوروز رو از 16 روز قبل بگیریم، اگر 21 16 5 مارس راست می اومد یا که اون طرف می گرفتیم، اگر 16 روز فرقیت ببینید در ماه اپریل میرفت با 21 مارس در تقویم جلالی نو عمر خیام ترتیب دادگی میورند. و این تقویم اصلا بگیریم در بین تقویم‌های هم مصری و عربی و هم یولیانی و گریگوریانی تقویم به حد صحیح است، زیرا که در 4,500 سال یک مراتبه تصحیح طلب میکند، یعنی که علاوه هایی که کمبودیاش برطرف کردن. تقویم گریگوریانی که ما با اون اصلا زندگی و کار و فعالیت میکنیم در 3300 سال یک مراتبه تصحیح طلب میکند. ببینید که تقویم عمر خیام در عصر 11 سال 1078 تأسیس دادهش یا که تهیه کردهش،
هم صحیح هست، هم به همون روز و ماه و همه روزهایی که برای همون اعتدال بهاری و تیر ماهی و اعتدال انقلاب زمستانه و تابستانه در همون روزهایی که تقویم معین کرده است رست می‌آید. از این می‌باید که تقویم ساخته عمر خیام از روی مشاهده گذرانده‌اش در رصدخانه اصفهان تقویم صحیح ترین بهترین میباشد. یگان ذره به یگان دین، نه به دین اسلام نه به دین دیگر، یگان منسوبیت ندارن این عیدهای که در تقویم معین شدن. استاد چه مشکل است که ما از تقویم خورشیدی که دقیق ترین گفته می شود با کار نمیبریم؟ یعنی این تقویم گفتم این چیز اصلا اساس داشت که در عصر 11 وقتی که عمر خیام و پیش از اون با نوروزنامه‌ای که عمر خیام نوشته است، با پیش از وی حکیم الترمذی اولین نوروزنامه را نوشته بود سال 800 چند است. برای همین این مردمی که در این مقیاس آسیا و در این کشورهای امروزه مسلمانی که زندگی میکردن در رشد علمی عصر میانگی دوره طلایی داشتن. کشفیات‌های علم نجوم، علم ریاضی، علم‌های دیگر طبیعی با این مردم و این سرزمین بسیار منسوبیت جدی دارند. از نامگو بگیریم تقریبا هم حکیم الترمذی را، هم ابو احمد فرغانی را، هم ابو ریحان بیرونی را، هم عمر خیام و هم ابو علی ابن سینا و عبدالرحمن الصوفی تا نصرالدین طوسی را اگر تا عصر 13 14 را ما بیاییم تقریبا 400 500 سال می شود که این مردم و این سرزمین دوره طلایی رشد علم‌های ریاضی، طبیعت شناسی و نجوم داشتند و بعد اخیراً این سلاله در عصر 14 15 در سمرقند با نام همون اولوغبک ارزیابی می‌گردد که ویم در همون اطرافش علمای نیشاپور و علمای بوزجان و علمان همدان جمع میکند و یک مکتب بسیار با قوت ریاضی و استرونومی میسازد در همون مرکز سمرقند که امروز هست. برای همین اروپا بعد این کشفیات و بعد این دستاوردهای علمی این مردم آریا نژاد ما و شما مسلمانان، تاجیکان، فارس ها و عرب ها که در این سرزمین آمده حکمرانی کردن، بعد با عصر 13 14 در اروپا دستخط های اینا و کتاب های اینها رو به ترجمه فرا میگیرن. ببینین همون کشف امریکا رو کریستوفر کولوم میگه که من اینا رو از دستاوردهای همین مردمی مشرق زمین فهمیدم و گرفتم و به همون سیاحت برآمده رفته با امریکا شناس میشوند. اینو دستاوردهای تاریخی هستن که در فرهنگستان ها و در کتابخانه های بگیم بزرگ دنیا جمع آوریش دگن. اینو را رو پوش کردن هیچ اساس علمی ندارد. اگر مدام که اینقدر دلیل هست که ما دستاوردهای علمی داشتیم در تاریخ و تقویم ما دقیق ترین تقویم است، چرا این تقویم را رسمی نمیکنیم در تاجیکستان؟ اگر رسمی کنیم کی برای ما مشکل ایجاد میکنه؟ از کجا؟ یک وای است امروز جامعه جهانی به تبادل یکدیگر کار و فعالیت زندگی معنا نمیگیرد. برای که ما با تقویم اگر یزدگردی یا که قدیمه بگذاریم در اون تقویم ما مشکلی های پیدا میشد. مثال ببینید که روز شنبه بزرگ ما با تقویم گریگوریانی یک شنبه و شنبه است. در اون تقویم هایی که اونا به مسلمانی امروزه وادار کرده ساختگان پنجشنبه و جمعه است. و اگر از این تقویم ما زندگی کنیم کاری ما با اون دولت ها با اون کشورها موافقه نمی شود. تقویم خورشیدی رو یعنی که با نام جلالی ایران استفاده میکنه. ایران از دنیا چه قفامونده است برای گپ در قفامونی پیشوی نیست. تقویم ها با دولت ها و کشورهای معین موافقه کرده می شوند. ببینید که روسیه هم تا همون یکم ینور 1700 سال تقویم دیگر زندگی میکردن. دیدن که با اروپا و با دیگر کشورها باید که مناسبت‌های تجارتی است، مناسبت‌های فرهنگی است، مناسبت‌های دولتی است، باید یک رموز معین رو بگیرن و همین تقویم اونا هم گذاشتن. و ما اگر امروز از تقویم گریگوریانی خودمون که همون هم شمسی گریگوریانی است از هم تقویم ایران فرقیت ندارد. فقط روزهایی که ما استراحت اعلان کرده ایم در اینجا شنبه یک شنبه است، اونو پنجشنبه و جمعه است. همین یک فرقیت است، دیگر فرقیتی زیاد ندارد. منطقاً علمان سال یعنی که از نوروز سر می شود
سال نو می شود، یعنی که روز شب و روز برابر می شود یا که از 1 ینور؟ اگر ببینین برای تقویم‌های قمری و شمسی و باز دیگر تقویم‌های هستن آمیخته، اگر با اونو نظر افکنیم امروز با اون تقویمی که ما و شما سر کار داریم اول سال 1 ینور است. این درست پس سال 25 خاتمه می‌یابد. ما از 1 ینور در تقویم 1 ینور سال 2026 می‌نویسیم. 1 ینور چه حادثه کیهانی رخ می‌دهد؟ این هیچ رو نمی‌دهد. اصلا تقویمی که اونا هم ساختگان، همون روحانی گریگوری 13 و همون یولی 13 هم ایتالیا و از اونی که روسیه پادشاهی اینه قبول کرده، بعد چندین سال 200-300 سال پس با اوسومیونه امیره وارد ساخت. این تقویمی است که همون با انقلاب روس آمده است به باره کشور ما بگیم. با همون خاطر یکم حادثه معمولی تاریخی روی نمیدهد. اما در نوروز رخ میدهد. در ببینین طبیعی نیست. اونو کدام سالهای پیش، دوره پیش 25 دکبر جشن میکردن بر روز حضرت عیسی مسیح، لیکن همون با تحلیل کردن به 1 ینور آورده رساندن. اصلا اون تقویمی که اونو مردم اروپایی ساختن یا که به همون روزهای ایدهای پسخ و ایدی مثل معسلینسا و چند ایدهای دارن با همون روزهای خودشون معین کردگن و مردمی خیلی کاتولیک است و مردم بگذار که خریستیان است، اونو با ایدهای خودشون سر کار دارن. ما نوروز رو با شرافت دستگیری های جناب عالی پرزیدنت کشور در یونسکو، در سازمان ملل متحد همچون ایدی بین المللی همین مردمی حوزه که معلوم هستن قبول شدگی است. ما تقویممون به این روز میگذاریم نمیگذاریم، در کدام تقویم زندگی میکنیم، کار میکنیم، ما میخوایم نمیخوایم 21 مرد 20 با 21 مرد روزی برابرشوی بهاری است. در آسمان حرکت آفتاب مشاهده میگردد، وقتش به برج حمل یا که به برج جوزا داخشش معین میکنن و ما میگیم که نوروز فرا رسید. ببین میشوه روزایی که نوروز ما هم در برف و بارون بگذرد، نه اینکه آفتاب و بگیم اگر بهار نازنین. چون که سالهای پیشتر اگر 30-40 سال پیشتر نگاه کنین 20 مرد برفی بلند بود، 1 وجب 2 وجب برف بود. برای همین هم گذشتن با این تقویم مشکلی های بسیار زیادی رو به بار میارد که اینا را بعد باز میگم وابسته به مناسبت های دولت و دولت دوری باید حل کنن. سود همین بسیاری ها نمیدونن جنبه علمی نوروز رو، یعنی که برابر شوی شب روز رو نمیدونن و نوروز رو یک جشن رقص و بازی، جشن سمانک همین چیز میدونن. از همین جهت با دیدگاه های دینی با نوروز یعنی که مقابلیت نشان میدن. برای همین هم من فکر دارم که اگر مثلا نوروز رسما آغاز سال می بود، استاد کم تر بگه، اگر نوروز رسما آغاز سال می بود فکر میکردم بسیار مشکلی های عقیدوی حل میشد. نوروز یکم جبهه دینی ندارد. من همین استاد اسکرایی دینی داره. کی میگه؟ مردم خدا برداره مردم. برای همین بی وطن شدگی مردم. یگان ذره نوروز تیرگان مهرگان صده یگم نازکی به یگم دین اسلامی ندارند. اینو ایتهای دوره اوستویی هستند. او از قدیم این تمدن اوریو 2000-3000 سال پیشتر جشن گرفتگی پیش از آمدن عرب و اسلام به این سرزمین. سود وقتی که اوستویی میگویم یعنی که اینها مقابلیتشون با همین اوستا هست. چرا مقابلت کنن؟ همین مردم همین سرزمین پیش از اسلام کی بودن؟ بگیرین در دیگر بگیم رویه ها، در دیگر دین ها این چیزا قریب که نیستن. برای همین ما باید واضح و روشن مردم ما هم، جوانای ما هم، آینده ما هم بدونن که این ایتویی که از طرف حکومت جمهوری اسلامی، از طرف جناب عالی در سطح بین المللی بند و اوستویی یک کشورهای بزرگ با نشون دادن نازکترین فرهنگ امین جشن ایدها قبول گردیدن. هم مهرگان، هم صده، هم تیرگان، هم نوروز ایدهای بین المللی شدگیان. یعنی که با یک کشور ما یا که با یک حوزه ما دخل ندارد. این در ایران و افغانستان و پاکستان و هندوستان و تا مصر تا کجا رویم در باره این چیزا اون آدما میدونن و این چیزا
جوری کردن به مردم، چون که فرهنگشون ده همه چیز باید بموند. استاد ما در پیام پرزیدنت شنیدیم که مرکز بین المللی نوروز در دوشنبه بنیاد می شود. بله. فرض کردیم این مرکز بنیاد شود خب و جناب عالی تصمیم گیرند که تاجیکستان رسما سالشماری خورشیدی را به کار برد. شما همچون عالم ببینید یک چیز نازک است. باز میگویم که برای جاری نمودن تقویم دیگر این در سازمان ملل متحد باید قبول کنن. آینده را فکر کنیم که ما آینده در این حوزه بگذارم این حوزه نوروز ببینید 6 کشوری هست که خطش دیگه شد. با فکرم خط و تقویم ما مثلا از سازمان ملل وابستگی نداره. نه، کشورهایی که با هم یک صاحب استقلالی به معنای سرزمین و به معنای چی میگیم انا این سرحد داریم، نه که برای گذشتن به یک وقت دیگر با دولت‌های دیگر باید ما را چی کنیم. هیچ ضرورت نیست. مثل که امروز بسیاری دعوای از خط کریلیک به خط عربی اساس گذشتن هم میمونن و تحلیل هم نمیکنن که خیلی گذشتن هیچ چیزی نیست، نه که یک 70 سال این مردم باید که از اونجا بروید. مثلا من این استاد و یک خیر گروه مردم میره که در مکتب میونه کریلیک خوندیم، در دانشگاه کریلیک خوندیم، امروز با کریلیک می نویسیم، ما باید بر بگردیم به همون حروفات عربی اساس. این مشکلی را کی پشت سر میگیرد؟ کی میکند؟ برین از کشورهای اطراف تاجیکستان همه 5 کشور با طلبات ترکیه و خط چی میگذارن؟ لاتینی. ما میمونیم در بین اونها یک حالتی کریلی موقتی خیر روسیه از اون طرف. سلام. همین است.